راحیل قسمت 12. رامین به کنار باغچه آمد و در فکر فرو رفت. سمیرا پونه را به طور کامل معرفی کرده بود و نیاز به سوال نبود. با خود گفت پونه به راستی دوست داشتنی است. خوشحال شد که دوباره او را می‌بیند. تصمیم گرفت از فرصتی که دارد استفاده کند و در طول اقامتش پونه را بهتر بشناسد. احساس عجیبی داشت که برایش بیگانه بود. او 26 سال داشت و تا به حال با هیچ دختری غیر از راحیل رابطه نداشته است و حالا مایل بود با پونه از نزدیک آشنا شود. در افکار خود غرق بود که صدای زنگ او را به خود آورد. بی اختیار به طرف در دوید و با هیجان در را گشود. خانم جهانگیری با یک دسته گل پشت در بود. در حین سلام و احوال پرسی رامین به دنبال پونه گشت، اما هرچه بیشتر گشت کمتر یافت. پگاه را در آغوش کشید و به طرف بالکن رفت. صدای راحیل میخکوبش کرد که با صدای بلند پرسید پونه کجاست؟ دلش میخواست به خاطر این سوال صورت خواهر را غرق بوسه کند. زیاد منتظر جواب نشد. آقای جهانگیری با لحن مخصوصی گفت الان با یک سورپریز می آید. راحیل که قانع نشده بود با دلخوری به داخل ساختمان رفت و تصمیم گرفت حساب این دوست بدقول را برسد. سمیرا سینی چای را که گرداند به طرف رامین رفت و کنار تخت نشست و با لبخند گفت بفرمایید. رامین تشکر کرد و یک استکان چای برداشت. سمیرا آرام پرسید منتظری؟ ناباورانه نگاهی به سمیرا کرد. از نگاه بیریا و پرمحبت او احساس آرامش کرده لبخندی زد و گفت دعا کنید زیاد منتظر نمونم. با شنیدن صدای زنگ راحیل با عجله به طرف در دوید. میخواست حسابش را با پونه تسویه کند. از نظر او غیبت تا آن موقع شب هیچ دلیل قابل توجهی نمیتوانست داشته باشد. در را که باز کرد با عصبانیت گفت حالا وقت اومدن پونه خانوم؟ میگفتی گوسفندی چیزی برایت بکشیم بی معرفت. مشغول سخنرانی بود که چشمش به مرد جوانی افتاد که با چشمانی گرد شده از حیرت او را مینگریست. با بیچارگی معذرت خواهی خواست و خود را کنار کشید و پرسید ببخشید شما؟ صدای بسیار گیرا و خوش آهنگ او را شنید. نیما هستم، نیما جهانگیری، و فکر میکنم در تأخیر پونه من از همه بیشتر مقصرم، چون پونه صبر کرد تا من آماده شوم. به هر حال متاسفم. راحیل خودش را نمیبخشید. نیما وارد شد و پونه پشت سرش به داخل خانه سرک کشید. راحیل چنان نگاهش کرد که مجبور به عذرخواهی شد و با عجله گفت راحیل برادرم نیما. نیما به طرف راحیل برگشت و لبخندی زد و گفت خوشبختم. راحیل با شرمندگی دوباره معذرت خواهی خواست و هر دو را به طرف بالکن هدایت کرد. مراسم معارفه که تمام شد آقای جهانگیری گفت نیما ساعت 7 شب آمد. ما خبر نداشتیم. از فرودگاه زنگ زد و امیر آقا زحمت کشید او را به خانه آورد. جو بسیار صمیمانه‌ای بود. نادر و رامین و نیما گرم صحبت بودند و خانم‌ها در آشپزخانه مشغول فراهم کردن وسایل شام. امیر آقا و آقای نفیسی شطرنج بازی می‌کردند و آقای جهانگیری
با پریسا و پگاه مشغول قدم زدن بود. سفره که پهن شد، سمیرا و خانم جهانگیری مشغول کشیدن غذا شدند. در حین کار سمیرا رو به او کرد و گفت: پوران، حق با تو بود. من در مورد بچه ها زود قضاوت کردم. آنها بسیار با محبتند. و پوران با مهربانی خندید. بعد از شام همه فرصت داشتند تا از اوقات خود لذت ببرند. سمیرا و خانم جهانگیری با لیوان چای کنار باغچه نشسته بودند. پروین و امیرآقا به کتابخانه رفتند. رامین و پگاه کنار تاب سرگرم بودند. پدر و آقای جهانگیری مشغول صحبت حول و حوش اقتصاد بودند و پونه و راحیل کنار حوض مشغول جمع آوری میوه هایی بودند که برای خنک شدن به آب سپرده شده بودند. نادر هم از نیما دعوت کرد تا کمی در حیاط قدم بزنند. هر دو شانه به شانه حیاط را گشتند تا به رامین رسیدند. نیما تقریباً همقد رامین بود و نادر چند سانتی از آن دو بلندتر. نیما با خنده به رامین گفت: خسته نباشی. پریسا با پرخاش گفت: مرا اصلا سوار تاب نمی کند. نادر پگاه را پیاده کرد و پریسا را روی تاب نشاند و گفت: رامین، حواست کجاست؟ اینقدر بچه را تاب داده ای که به گریه افتاده. رامین خندید و همراه آنها شد. نادر پگاه را پیاده کرد و پریسا را روی تاب نشاند و گفت: رامین، حواست کجاست؟ اینقدر بچه را تاب داده ای که به گریه افتاده. رامین خندید و همراه آنها شد. او خوب می‌دانست که اصلاً حواسش به تاب نبوده است. در تمام لحظاتی که پونه به همراه راحیل تلاش می‌کرد میوه‌ها را دانه دانه از آب جمع کند، چشم رامین به او بود. صورت جذاب و رفتار باوقار پونه به دلش می‌نشست. پونه هم در افکار متضاد خود غرق بود. موقع احوالپرسی رامین با لبخند از او گله کرده بود که چرا دیر آمده است و در طول شام و بعد از آن نگاه‌های موشکافانه رامین را هر لحظه احساس می‌کرد. در این افکار بود که آخرین سیبی که از آب گرفت از دستش افتاد. رامین که تازه لب حوض رسیده بود سیب را برداشت و گاز محکمی به آن زد و گفت: این هم قسمت من بود. نیما و نادر با خنده هر کدام یک میوه از داخل سبد که دست راحیل بود برداشتند و کنار حوض نشستند. راحیل از پونه پرسید: حواست کجاست؟ میدانی چند بار صدایت کردم؟ نیما که صدای گفتگوی آنها را شنیده بود به جای پونه گفت: زیبایی حیات و باغچه مسحورش کرده. این گلکاری ها واقعا انسان را مبهوت می کند. راحیل سرش را بلند کرد و لبخند مهربانی به روی نیما پاشید و آرام تشکر کرد. به نظرش آمد نگاه نیما چقدر عجیب است. با صدای سمیرا به خود آمد و با سبد میوه به طرف تراس رفت. در طول بقیه میهمانی به نگاه نیما فکر کرد، اما چیزی سر در نیاورد. هر بار هم به صورت او نگاه کرد، چیزی ندید. با خود گفت: کم کم دارم خیال پرداز می شدم. نیما هم به راحیل فکر می کرد. لبخند معصومانه راحیل و نگاه صاف و بی‌غلغش او دختری با شور و نشاط جوانی را برایش تداعی می کرد که هیچ غمی در دنیا ندارد. دختر شلوغ و پر سر و صدایی که ناز پرورده پدر و مادر است. از نظر او سمیرا راحیل را بیش از اندازه لوس می کرد. تصمیم گرفت او را بهتر بشناسد.
و بداند چرا خانواده‌اش اینقدر اصرار داشتند که با وجودی که از راه رسیده بود برای آشنایی با این خانواده و به خصوص راحیل حتما در این مهمانی شرکت کند. پایان قسمت 12.